اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بحثی از ما عزیزان درباره حجاب بود، منطقی و لاجیکلی طور پر و گرون ریلیتی که کدریج حجاب در من یک سوسایتی مربوط است او را ما در بحث مکدی. از این پیش چندین ویدیوز ما که است جور کدوم و اپلود شده که انشاءالله شما اونا را حتما فالو کنین. اگر در من یک سوسایتی حجاب باید خود به خود قانون که است پایمال نموشه، یعنی ما میخوایم امروز رابطه حجاب را کدازی که قانون فالو میشه رابطهش بیان کنم. شما توقین اگر وقتی که یک دختر به حجاب در من یک سوسایتی، من یک گلی، من یک کوچه صبح و شو که است گردش کنه، خب از اون طرف بعض جوان هم که لاوبالی باشن، بعض از جوان هایی که بدمعاش باشن، بعض جوان هایی که دختر باز باشن، او امی دختر را مورد تجاوز که است قرار میده، همین دختر را مورد شرافت شرکست که البته و شرافت خود دیس خبرده مورد تجاوز که است قرار میده. لذا امکان داره که در امی روابط نامشروع یا که است اینترکورس که است یعنی جماع کنه کچی و پرگننت شونه و بور پرگننت که است چون که پرگننت شده آل دا ای پرگننسیشی که مشکلات گرفتار شده بور ضایع کنه، سیخت کنه و خب اون نتیجهش انسان میگرنه که چی مشکلات منیزی دختر که است ایجاد مونه. لذا یک فرهنگی برهنگی خود چی سبب میشه که قانون که است فعالونش نه، قانون که است لاپروا نسبت چی که است مردم توجه که است بیده. وقتی که به حجابی مات از اون لبه که است بچه ها مایه ده وسط دختر بازی میشه و تجاوز که است صورت میگیره و باز خود یمی سیخت که است قانون که است خو در ممالک مختلف ممالک ها ممکنه سیخت جنین جایز نباشه دیگه. خب اینجا قانون که است پایمال میشه، لیکن از اون اگر دختر با حجاب باشه خب ما میگرنی که به حجاب که است یعنی با حجاب که است اگر است و ما میگرنی که دیگه او پرگننت نمیشه یا که است مورد تجاوز قرار نمیگیره و خود به خود قانون که سیخت جنین مسئلهش پیش نمیاد و قانون هم که است پایمال نمیشه. این یک دلیل بسیار مختصر در خدمت شما گفتم و انشالله آهسته آهسته ما دلایل دیگر هم در خدمت شما ما گفتم که انشالله کتابی که ما چیزا کدوم برای شما چیزا کدوم درباره 20 دلیل عقلی و روانشناسی برای حجاب این انشالله است در خدمت شما گفته مورم. پروردگار عالم دخترهای از مورا، پروردگار عالم معاشی از مورا، جوانهای از مورا طرف رای راست بیره و طرف حیا بیره، طرف اقدارهای انسانی بیره و که معاشره لاوبالی و خلاف قانون که کارها میشه اونها به وجود نیه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.